از استارت اولش تا آخرش کلا خطره، ولی میارزه. عشق به ماشین این حرفا حالیش نمیشه. من دارم اشتباه میکنم؟ زنده باد اشتباه من. میارزه. به اون همه دربدری میارزه. به اون همه عقده میارزه. اگه یه روزی به خاطر اشتباهم مردم ناراحت نشید. ماهایی که عشق ماشینیم حاضریم تا آخر عمرمون اشتباه کنیم. بهم گفت از دلخوشیت بهم بگو، هم ماشینم بهش گفتم بهم خندید. تو نمیدونی من چه بدبختی کشیدم. شبایی که نداشتنش گریه کردم هیچ آدمی دورم نبود. الانم که دارمش دیگه نیازی به هیچ آدمی ندارم. موقعی که بدبختی کشیدم بخوام یه لوازم ریز براش بخرم، موقعی که نداشتمش اونور خیابون رو نگاه میکردم میگفتم مگه من چیم از اون کمتره که اون آدم داره و من ندارم. موقعی که با بدبختی به ماشینامون میرسیم قدر ماشینامون رو خیلی بیشتر میدونیم. دستاندازا رو آروم میریم، در ماشین رو آروم میبندیم. شبا که میخوایم بخوابیم روش چادر میکشیم، تا صبح 10 بار میریم نگاش میکنیم ببینیم سالمه یا نه. هیچ وقت نمیتونید آدمایی که عاشق ماشینا رو درک کنید. منی که ماشین ندارم ولی عشق ماشین دارم خیلی بیشتر از اون کسی که ماشین داره عاشق ماشینم. مگه من چی کم دارم؟ چرا من نباید پشت اون فرمون بشینم؟ چرا من نباید اون فرمون رو لمس کنم؟ خیلی سخته که پیش خودم فکر میکنم من فقط داشته باشمش. میذارم فقط از دور نگاش میکنم، دستاندازا رو آروم میرم، نمیذارم خاک بشینه روش، کثیف نشه. ولی به خودم قول دادم هر موقع ماشین خریدم همیشه تو ضبط ماشینم آیده بخونه. ما که عشق ماشین داریم ولی ماشین نداریم، موقعی که دلمون میگیره واقعا هیچ کاری نمیتونیم بکنیم.